اول من میخوام راجع به تمرین امروز یه صحبتی بکنم. تمرین امروز ما در واقع میخوایم ببینیم بیان سمبولیک که وقتی میگیم توی آرت تراپی ما از بیان سمبولیک استفاده میکنیم برای بیان احساساتمون یعنی چی. من این رو تلفیقش کردم با یه تمرین دیگه که خودم اسمش رو گذاشتم قلب همدلی. توی قلب همدلی که حالا من توی این گرفتم جلوتون، در واقع ما احساسات مثبت تیره و روشنمون میخوایم باش همدلی کنیم. یعنی ما گاهن احساسات وقتی خیلی احساسات ناراحت یا به قول معروف من اسمش میذارم دارک، احساساتی که اذیتمون میکنه گاهن داریم، یا اونو میکشیم یا چیزی که دلمون میخواد اون احساسات رو داشته باشیم. این تمرین در واقع ترکیب هر دو هست و کمک میکنه که ما به این بالانس و نیاز به داشتن به هر دو احساس و دیدن هر دو احساس در واقع کمک در واقع نیاز رو به ما نشون میده و کمکمون میتونه که بکنه که هر دو احساس رو بیان کنیم. چرا ما نیاز داریم احساس منفی رو بیان کنیم؟ برای اینکه اولا همدلی کرده باشیم، شنیده باشیم ما معمولا از احساسات منفیمون فرار میکنیم. احساس مثبت قسمت خوبش اینه که ضمن اینکه احساسات منفیمون رو بیان کردیم کمک میکنه از توی اون منفیه باقی نمونیم، ببینیم حالا چی احتیاج داریم، چی نیاز داریم که بتونه نگاه رو به جلو هم داشته باشیم. من توضیح کلی بود که راجع به این دادم، حالا جزئیاتش رو توی ادامه توی ویدیو دیگه براتون توضیح میدم.